سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من مرزیه هستم با یه قسمت دیگه در رابطه با ویزاهای قانونی در خدمتتون هستم. من یه سری پادکست دارم درست میکنم در رابطه با اینکه شما از چه طریقای قانونی میتونید ویزا بگیرید و وارد کشور دیگه بشید و مهاجرت کنید. قسمت قبلی رو در رابطه با ویزای تحصیلی صحبت کردم که بعدش یکی از دوستان رو آوردم و تجربه هاشون رو از مهاجرت تحصیلی در اختیارمون قرار دادن. امیدوارم دیده باشید، لذت برده باشید، به دردتون خورده باشه. اگه ندیدین هم به نظرم یه مکمل خوب میتونه باشه برای این قسمت و بهتره که ببینید، شاید به دردتون خورد یا حالا بتونید به دوستایی که میخوان مهاجرت قانونی کنن معرفی کنید و اونا بتونن استفاده کنن. این قسمت قراره در رابطه با ویزای درمانی صحبت کنیم. اول که امیدوارم اصلا به دردتون نخوره و کسی نیاز نباشه که به خاطر درمان مهاجرت کنه، ولی من اینا رو میگم خب بالاخره شاید کسایی باشن که بخوان ویزا بگیرن ولی ندونن که میخوان چه ویزایی بگیرن و بتونن از طریق کمک حالا یا پزشک یا حالا کسایی که بتونن مدارک رو براتون تهیه کنن بتونن یه ویزای بدون درد سر داشته باشید. برای ویزای درمانی اگه واقعا درمانی باشه، اولین مسئله‌ای که مهمه انتخاب کشور مقصد هست و تحقیقات اولیه. یعنی چی؟ یعنی شما باید کشور مورد نظرتون رو بر اساس نیازهای درمانی، کیفیت خدمات یا خدمات پزشکی و شرایط ویزا حتما بررسی کنید، چون نسبت به اون خدای نکرده بیماری که دارید خیلی مهمه که اون کشوری که شما میخواید تشریف ببرید این خدمات پزشکی رو در اختیار شما قرار بده و مطمئن شید که اون کشور تخصص کامل رو برای اون درمان داره برای شما. بهترین حالتش به نظر من اینه که با پزشک متخصص خودتون توی ایران مشورت کنید و اون بهتون بگه که کدوم کشور برای این نوع درمان مناسب تره. این خیلی میتونه بهتون کمک کنه. اولین قسمت برای گرفتن ویزای درمانی اینه که شما بیمارستان مورد نظر، بعد از اینکه کشور مقصد رو پیدا کردید، بیمارستان مورد نظرتون رو پیدا کنید. میگم بهترین حالتش اینه که شما این مرحله رو با پزشک متخصصتون هماهنگ باشید و بتونه بیمارستان مورد نظرم بهتون معرفی کنه. حالا اگر که همچین چیزی نبود، شما میتونید کشور رو که پیدا کردید از طریق اون بیمارستان های مورد نظرتون رو پیدا کنید، از طریق سایت اون بیمارستان با پزشکای متخصصی که تو اون بیمارستان فعالیت میکنن شروع به مکاتبه کنید. این خیلی مهمه که شما کسی رو داشته باشید که زبانش انقدر خوب باشه که بتونه به صورت تخصصی حداقل یه سری چیزا رو برای اون پزشک توضیح بده و متوجه باشه که پزشک در جواب به شما چی میگه. این خیلی مهمه بچه که حتما کسی باشه که زبانش خوب باشه. از طریق سایت بیمارستان که کانکت شدین با اون پزشک ایمیل میزنید و درخواست خودتون رو به اون پزشک میدید و تمام مدارک پزشکی، آزمایش ها، اون هر خلاصه پرونده ای رو که پزشک شما بهتون داده رو برای اون پزشک متخصص ارسال میکنید و بهش میگید که من میخوام حالا وارد اون کشور بشم برای درمان. اینجا اونا مدارک شما رو بررسی میکنن و به شما اگر که تایید بشه یه نامه به شما میدن که این نامه تاییدیه پزشک متخصص به شماست که شما میتونید وارد این کشور بشید. بچه این نامه خیلی مهمه و تا آخر طول درمان باید با شما باشه. مرحله بعدی آماده سازی مدارکه، یعنی مدارکی که برای سفارت نیاز هستش رو شما باید جمع آوری کنید. این مدارک چیا هستن؟ مدارک پزشکیتون، همون چیزایی رو که برای اون پزشک فرستادید، یعنی تمام گزارش‌های پزشکی شما، پزشک متخصصتون توی ایران، نمیدونم آزمایش‌ها، هر چیزی که در رابطه با پرونده پزشکیتون میشه رو
باید داشته باشید. بچه یه مسئله دیگه که یه نکته دیگه که باید حتما بدونید اینه که توی این دعوتنامه به شما طول زمانی رو که توی اون کشور باید بابت بیماری بمونید، این طول درمانتون رو میگن، هزینه درمان رو و هزینه درمان و طول درمان، جزئیات درمان، اینا رو به شما میگن و توی اون نامه اعلام میکنن. این باید باشه. عکس میخواد برای مدارکتون. این عکسم بچه ما امروز یه گربه داشتیم اینجا داریم که من حتی یه تیکه از فیلممو با اون گرفتم. بعد الان اینجا موهاش تو هوا پخشه، میاد جلو دوربین. عکس پاسپورت، عکسه که شرایطش باید این عکس پاسپورت باشه، یعنی اون عکسی که برای پرونده شما نیازه این عکس پاسپورته. خود پاسپورت هستش که باید باشه که این پاسپورت باید حداقل 6 ماه اعتبار داشته باشه، یعنی اگر حتی چند روز کمتر باشه شما باید از اول اقدام کنید برای تعویض پاسپورت. و بیمه درمانی خیلی برای کشورهای اروپایی مهمه، اینکه شما یه بیمه درمانی داشته باشید که این بیمه درمانی از شما توی روند بیماریتون و درمانتون حمایت کنه. حالا من در آخر اینو کامل براتون توضیح میدم که اصلا بیمه درمانی چیه و چه مسیری باید برید، اصلا ایران این بیمه درمانی رو داره یا نه. و مسئله بعدی مدارک مالیه که شما باید ثابت کنید که میتونید از پس هزینه‌های درمان و اقامت توی اون کشور بر بیاد و یه پولی رو نسبت به اون هزینه‌ای که توی سایت سفارت نوشته، من نمیدونم چقدره چون متغیره و نمیتونم یه مبلغ مشخص به شما بگم، ولی تو هر سایت سفارتی برای هر ویزایی نوشته که چقدر شما باید چیز کنید، توی حسابتون بلوکه نگه دارید و بعد در نهایت پرینت حساب رو به اینا میدین. پس شد پرینت حسابتون و اون پولی که باید تو اون تایم توی حسابتون بلوکه بمونه و دستش نزنید. مرحله بعدی درخواست فرم ویزاست که شما از 2 طریق میتونید این فرم رو بگیرید و پر کنید. یکیش به صورت آنلاینه که شما میرید تو سایت سفارت یه دونه فرم درخواست میگیرید برای ویزای درمانی و این فرم درخواست رو پر میکنید، یه فایل باز میکنید، تمام مدارکتون رو با فیش واریزی اون مبالغی که به شما گفتن برای ویزای درمانی نیاز هستش برای اون نوبت کنسولگری رو و همه مدارک پزشکی، اینا رو آماده میکنید و همه رو آپلود میکنید. یه نکته‌ای که یادم رفت بگم و الان بهتون میگم اینه که حتما باید این مدارک به صورت ترجمه شده هم باشه، یعنی این خیلی مهمه که هم فارسیش باشه هم ترجمه شدهش. اینا رو که آپلود کردید منتظر جواب میمونید. اگر که قرار باشه شما از طریق آنلاین اقدام نکنید و از طریق وکیل اقدام کنید که دیگه همه این مدارک رو به دست وکیل میرسونید و اون براتون اقدام میکنه. اگر بخواید از طریق دفتر هواپیما اقدام کنید که باز همه این مدارک رو به اونا میدین و اونا براتون فرم درخواست رو میدن و شما اقدام میکنید. توی این تایمی که منتظر جواب سفارت میمونید در واقع هیچ کاری از دستتون بر نمیاد و باید منتظر بمونید و امیدوارم که ریجکت نشید. زمانی که قبولی رو به شما دادن یه تعیین وقت سفارت میکنن براتون و شما یه وقت بهتون میدن، یه نوبت بهتون میدن، میرین توی سفارت یا کنسولگری همون کشور و با شما یه مصاحبه میشید. همون باز طبق روند ویزای تحصیلی انگشت نگاری، تصویر برداری هست از چهرهتون که این میخوره توی ویزاتون. شما این کارا رو انجام میدید، برمیگردید و اونا برای شما بهتون اعلام میکنن، پاسپورتتون رو میفرستید یا همونجا ازتون تحویل میگیرن، ویزا رو توی پاستون میزنن و براتون ارسال میکنن. زمانی که شما این تاییدیه رو گرفتید باید با بیمارستان همون مقصد، کشور مقصد و همون پزشک دوباره شروع به مکاتبه کنید و بهش اعلام کنید که شما ویزا رو گرفتید و طبق تاریخ حالا
که میدونید بلیت میگیرید و میخواید برید و اونا اعلام کنید که ما وارد اون کشور میشیم. فقط یه مسئله دیگه که من در رابطه باش قرار شد صحبت کنم بهتون بگم در رابطه با بیمه های درمانیه. بچه بیمه های درمانی برای کشورهای دیگه خیلی مهمه و این یه مسئله‌ایه که خیلی میتونه تو روند راحت بودن ویزای شما و اینکه سریعتر ویزا رو بگیرید به شما کمک کنه. حالا من نمیدونستم که ایران اصلا همچین بیمه‌ای داره یا نه، ولی من رفتم تحقیق کردم دیدم که بله یه سری از بیمه‌هایی هستن تو ایران که به شما بیمه‌های درمانی برای خارج از کشور مثلا بیمه میده. اینی که به شما یه فرم میده و یه چند تا فرم میده که اینا رو پر میکنید و با اینا یه قرارداد میبندید. اول که اون قرارداد رو خیلی خیلی ریز به ریز و جزئیات کامل بخونید که طول روند درمانتون با اون بیمه یکی باشه. اینکه در بیمه های این هزینه های احتمالی اون درمان بهش تعلق بگیره. یعنی شما ممکنه یه چیزی رو پیش بینی نکرده باشید ولی وقتی که به مثلا اون بیمارستان یا اون کشور میرید یه هزینه‌ای پیش بیاد که اصلا توی این بیمه قید نشده باشه. اینا رو حتما در نظر بگیرید. پس شد طول زمان بیمه، همه هزینه های احتمالی، خدمات بستری، دارو، آزمایش ها، همه اینا باید توی بیمه نامتون قید شده باشه که وقت خدایی نکرده بعداً به مشکل بر نخورید. و اینکه همه هزینه های درمانی شما رو کامل پوشش بده و اینا همش تو قرارداد نوشته شده و شما اگه قرارداد رو به دقت مرور کنید دیگه به این مشکلا بر نمیخورید. خلاصه که بیمه درمانی بازم در نهایت میگم خیلی مهمه و حتما سعی کنید یه بیمه خوب رو انتخاب کنید. و بیمه آسیا، بیمه ایران، اینا بیمه‌ای که من دیدم و این چیزا رو داشتن تو سایتشون چک کردم و این خدمات رو داشتن، یه جاهایش مشکل داشت. من رفتم فرماشون رو خوندم، یه سری مسائل بود که باید حتما توش قید بشه و اینا رو سعی کنید که خیلی با دقت مرور کنید. موهای پنبه است. بچه امیدوارم این قسمت هم به دردتون خورده باشه. بازم میگم لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نکنید لطفاً و امیدوارم که اصلا نیازی به اینکه ویزای درمانی رو به صورت واقعی بخواید پیگیرش باشید و از طریقش مهاجرت کنید به دردتون نخوره و هیچ وقت نیاز نباشه که این کار بکنید. دوستتون دارم. هر جایی هستید مراقب خودتون باشید. خداحافظ.